نگینه امان قلاوه صاحب شوهر و یک پسر بود. امام علی از نگینه خوشش می آید و او میگویند که شوهر و پسر دارد. اما امام علی فرمان می دهد که روید و به شوهرش وضعیت را فهمانید که او را پیشوا یا خوب دیگر میفهمید که رحمانوف میخواهد. اول کارمندان کمیته دولتی امنیت ملی رفتن نگینه را از نام وزارت فرهنگ زنگ زده میگویند ما کارمندان اداره فرهنگ خوجند میباشیم، شما باید به خوجند بیایید و با ما مشورت کنید. نگینه با شوهرش میآیند. شوهرش را در علاهیدگی میگویند که زنت به امام علی معقول شده است بچه و تو باید طلاقش را دهی. ما نگینه را باید به نزد پرزیدنت بریم. اما شوهر نگینه راضی نشده مقاومت نشان می‌دهد. کارمندان کمیته دولتی امنیت ملی با او میگویند تو فکری جان جوانت را کن و فکری مادر و پدر اپا و خواهرت را کن. زن بازیافت می شود. در همان جا در کمیته امنیت خوجند شوهرش 3 طلاق می دهد. نگینه را مجبوری به دوشنبه آورده پیشکشی امام علی رحمانوف می کند. تخمینه امام علی خبردار شده با مادرش عزیزما خبر را میرساند. یک روز با فرمان حسن اسدالله زاده نگینه را از افتوکزل دوشنبه با حافظان حسن مجبوری گرفته و پیش عزیزما میارند. عزیزما و تخمینه نگینه را مردنیوار میکوبند و مکشک و روکنک میکنند. امام علی خبردار شده با عزیزما میگوید که دیگر این خیل کارهایت را نبینم. من با نگینه نکاح کردم و او همسری من است. رستم امام علی 19 دکبر سال 2016 در روز زادروزش یک سراینده مشهور خارجی عراقی با نام این آورد. این جشن مولود را در احاطه دوستان و آشناهایش در دیسک کلوب رایال قید کرد. بیش از $400,000 مصرف کرد. در سر رقاصه ها پشکه های 50 سامانی را پاش داده بود. هر وقت رستم به کوچه های شهر می براید کدام دختر را بیند و پسندش آید حتما او را می آورند و وی تجاوزش می کند. سال 2013 یک دختری را با نام کمیله که 15 سال داشت نادختر کرد و مبلغ $10,000 این دختر را در ترکیه جراحی کرده 2 قبرغه پایانیش را می گیرند تا که میانش باریک بشود. رستم او را مرشمیان من گفته خطاب می کرده است. سال 2014 یک مرد را در اغوای فخرآباد ولایت ختلان با مواد مخدر دستگیر کردند. او 12 سال حکم می گیرد و به زندان می رود. این مرد یک دختری زیبا داشته است که هر هفته برای پدرش دچکه یعنی خوراک می برده است. از بس که در بازداشتگاه موقتی کمیته دولتی امنیت ملی قرار داشت، یکی از کارمندان امنیت این دختر را دیده و همکاران نقل می کند که یک دختری به نهایت زیبا هر هفته به نزد زندان می بیاید. از این خبر فرقت یک کارمند امنیت که از فرخار و شاگرد منصور عمروف می باشد آگاه می شود. از بس که فرقت پروگرامیست خوب هم بود، دستیه های اولاد امام علی را ثبت کرده به اس یتیموف می رساند. او به یتیموف رفته می گوید شف یک کاندیدات برای اگنت روی کردن پیش رستم یافت شد. منظور همون دختری بود که پدرش در محبس هست. اس یتیموف بسیار خرسندانه میگوید دختر را زود پیدا کرده به نزد من بیارید. وقتی دختر را امنیت آوردند دیدند که در حقیقت به نهایت زیباست و اس یتیموف نقشه را طوری براه ماند که این دختر در بستانسرای رستم در پشت چایخانه راحت همچون پیش خدمت به کار درآمد. به واسطه این دختر امنیتی ها درباره کار و رفتار رستم خبرهای زیادی را میفهمیدند. بعد چند مدت رستم با این دختر علاقه جنسی میکند. این دختر حامله می شود. رستم بعد از آن که از بچه‌داری دختر آگاه می شود پول داده میگوید که زود رفته ابورت کند. اما اس یتیموف برعکس مانع ابورت یا صدق جنین دختر می شود. تهدید کرده میگوید که اگر خواهی پدرت در محبس زنده ماند به گپ ما کار میکنی و ابورت نمیکنی. بعد 7 ماه شدن طفل رستم با خبر می شود که دختر فرمان او را درباره صدق جنین یا همان ابورت اجرا نکرده است. سپس رستم به دختر میگوید سزای سرت دفع شد پیشم، دیگر نبینمت. تا وقتی من هستم تو در این دنیا مثل سگ خواهی زیست. خوب دقت دهید بینندگان گرامی. پس از تولد کردن طفل که پسر بود آدم‌های رستم او را گرفته یا نابود کردند یا به کجای بردند که تا حال درکش نیست. خود این دختر یک وقتها در دیسک کلوب
9 بال رقاصگی میکرد و با آدم های سرپول هم خوابه هم میشده است. همین طور این دختر آهسته آهسته بیجاگرد و فاحشه شده رفت.